سلام. این داستان برای امشبته. لازم نیست گوش بدی، فقط بذار صدام همراهت باشه. 7 برادر گم شده و یه خواهر. روزگاری در گوشه ای از این دنیا زن و مردی با هم زندگی میکردن. اونا 7 پسر داشتن که این 7 برادر از اینکه خواهری نداشتن ناراحت و غمگین بودن و دائم به مادرشون میگفتن کاش خواهری داشتیم که مونس و همدممون میشد. خواهری که مهربون بود و ما رو دوست داشت. مادر که همون لحظه باردار بود امید داشت که دختری به دنیا بیاره تا پسراش خواهری داشته باشن. 7 برادر هر کدوم به نوبت به شکار میرفتن و بین کوههای بلند میگشتن تا چشمشون به آهویی، بزی یا هر حیوان وحشی بخوره که اونو شکار کنن و با خودشون به خونه بیارن. یه روز به مادرشون گفتن مادر جون، ما امروز با هم به شکار میریم. اگر خواهری برای ما به دنیا آوردی برای نشونه سر کوچه و خونمون یه دوک بزرگ نصب کن. اما اگه بازم برامون برادر آوردی سر خونه و کوچمون یه تیر و کمون آویزون کن تا وقتی که ما برگشتیم از دو چشممون به نشونه بیفته و بفهمیم که باید خوشحال باشیم یا ناراحت. هر 7 برادر سوار اسباشون شدن و راه کوهستان رو در پیش گرفتن. چند روزی از رفتن پسرها نگذشته بود که مادر دختری به دنیا آورد. بعد با خوشحالی رو به دایش کرد و گفت برو بر بالای دروازه یه دوک بیاویز که هر وقت که پسرها از سر سفر برگشتن و اون نشونه رو دیدن خیلی خوشحال بشن. دایه با خوشحالی پذیرفت و رفت دکمه نخلیسی رو برداشت و اون رو بر بالای دروازه شهر آویخت. 7 برادر در همسایگی خودشون دشمنی داشتن که همیشه به شکار فراوانی که این 7 برادر با خودشون به خونه می آوردن حسادت می کرد. او که پی به ماجرا برده بود فرصت را غنیمت شمرد و رفت و دوک نخلیسی رو برداشت و به جای اون تیر و کمانی آویزون کرد. 7 برادر وقتی که از شکار برگشتن با دیدن تیر و کمانی که بر بالای بلندی بود از ته دل آهی کشیدن و با ناراحتی به هم گفتن مادرمون بازم برامون یه برادر دیگه به دنیا آورد. با این حرف بدون اینکه به اشتباه خودشون پی برده باشن با ناراحتی افسار اسب‌هاشون رو کشیدن و دوباره راه کوهستان رو در پیش گرفتن. اون 7 برادر اسب‌هایشون رو راندن و رفتن تا اینکه به سرزمینی که نزدیک شهرستانشون بود رسیدن و تصمیم گرفتن از اون به بعد در اونجا زندگی کنن. مادر اسم خواهر 7 برادر رو در غیابشون گلماه گذاشت. از رفتن برادر و برنگشتنشون سالها گذشت. گلماه 11 ساله شده بود. روزی از روزها که گلماه داشت با دخترای همسن و سال خودش بازی میکرد در میون دخترها یکی که با گلماه بازی میکرد خواهر جوانی بود که سالها قبل با 7 برادر گلماه دشمنی داشت. اون در میان دخترها با گلماه بازی میکرد. دختر که میانه خوبی با گلماه نداشت با گوشه و کنایه به گلماه میگفت ما دیگه با تو بازی نمی کنیم چون میترسیم بی برادر بشیم. گلماه با شنیدن حرفای اون دختر غمگین شد و شروع به گریه کرد. اشکاش جمع شد و جوی کوچیکی شد و سمت خونه پیرزنی که در اون نزدیکی ها خونه داشت به راه افتاد. پیرزن که جوی آب و دید رد جوی رو گرفت تا بالاخره به دخترک رسید. دید دخترک بیچاره در حال گریستنه. پرسید دخترم چرا گریه میکنی؟ گلماه گفت بچه ها میگن وقتی که من به دنیا اومدم برادرام گم شدن. نمیدونم که این حرفاشون درسته یا دروغه. پیرزن گفت برو به مادرت بگو یک مشت گندم برداره و بریان کنه. اگه به غیر از گندم چیز دیگه‌ای به تو داد اصلا نگیر. بعد بگو گندم بریان رو با دستش به تو بده.
وقتی که خواست با دستش گندم رو به تو بده، کف دستش رو به درون دیگ ببر و ازش بپرس برادرانم کجا هستن. گلماه بعد از شنیدن حرفای پیرزن به طرف خونهشون رفت و به مادرش گفت مادر جون، گرسنه‌ام شده، دلم گندم بریان شده میخواد. مادر رفت و مقداری گندم برداشت و داخل یه دیگ ریخت. بعد از اینکه گندم ها بریان شد، کفگیری برداشت و با کفگیر اونا رو به گلماه داد. گلماه گندم های بریان شده رو از مادرش نگرفت. مادر این بار یه قاشق بزرگ چوبی برداشت و با قاشق گندم ها رو به گلماه داد. ولی بازم گلماه گندم ها رو نگرفت و گفت دلم میخواد گندم های بریان شده رو با دستانت بهم بدی. مادر ناچار دستش رو داخل دیگ کرد و گندم های بریان شده رو برداشت و به سمت گلماه گرفت. گلماه دست مادرش رو گرفت و به داخل دیگ برد و گفت راستش رو بگو، من برادر دارم یا نه؟ مادر گفت نه عزیزم، تو برادر نداری. دختر امانم بده. شروع کرد به گریه کردن. بعد گفت دستم رو ول کن، دستم سوخت. گلماه امان نداد. همانطور که دست مادر در دیگه داغ گندم بود، باز هم ازش پرسید. این بار مادر که دید دستش میسوزه گفت بله، تو برادر داری، 7 برادر داری. گلماه پرسید مادر، پس برادرهای من کجا هستند؟ چرا نمیآیند که من ببینمشان؟ مادر جواب داد نمیدانم دخترم. روزی که تو به دنیا آمدی همان روز 7 برادرت به شکار رفتن و دیگه برنگشتن. سالهاست در اسبات دیدارشان دلم پرپر میزند. گلماه وقتی این حرف را از مادرش شنید از جا برخاست. خمیری درست کرد و یه دیس کلوچه پخت و در دستمالی پیچید و به مادرش گفت من برای یافتن برادرانم میروم. مادر گفت نرو دخترم، تو میخواهی کجا بروی که آنها را پیدا کنی؟ نمیخواهم تو را هم مثل 7 برادرت از دست بدهم. اما هرچه مادر اصرار و التماس کرد، گلماه از حرفش کوتاه نیامد و به راه افتاد. گلماه رفت و رفت و رفت. از کوهها و صحراها گذشت. وقتی گرسنه‌اش میشد گوشه‌ای مینشست و کلوچه‌ای میخورد. رفت خستگی میکرد و دوباره به راهش ادامه میداد تا اینکه در آخر فقط یک کلوچه در دستمالش باقی مانده بود. گلماه این باران کلوچه را روی زمین غلتاند. همانطور که کلوچه روی زمین قل میخورد، گلماه هم دنبالش به راه افتاد. اما بعد از مدتی خیلی گرسنه‌اش شد. ناچار گوشه ای از کلوچه را کند و خورد. باز هم کلوچه را غلتاند. اما کلوچه دیگر نمی‌غلتید. چون گلماه گوشه کلوچه را کنده بود و کلوچه گردیش را از دست داده بود. پس کلوچه را دوباره به دست گرفت و چنان گریست که زمین به زیر پایش گل‌آلود شد. در این موقع فکری به ذهنش رسید. مقداری از گل را برداشت و به آن قسمت از کلوچه که کنده شده بود چسباند و کلوچه را پر کرد. مدتی نگذشت که گل سفت شد. باز کلوچه گرد شد. دوباره گلماهان را روی زمین غلتاند و از پیش روان شد. مدتی که گذشت به کوهی رسید. زیر آن کوه بلند خانه‌ای بود. کلوچه به در خانه که رسید از رفتن باز ایستاد. گلماه به داخل آن خانه رفت، اما کسی داخل خانه نبود. در و دیوار خانه پر از لاشه حیوانات شکاری بود. از آهو بگیر تا بز کوهی و مرغ وحشی. چند خمره پر از روغن و صندوقها پر از آب. توی خانه همه چیز بود. گلماه رفت سر صندوق و مقداری آرد برداشت و خمیر کرد. نان و کلوچه پخت. بعد با کمی گوشت آش خوشمزه‌ای پخت. بعد هم رفت داخل صندوق کنار اتاق و پنهان شد. دیری نگذشت که 7 برادر به خانه برگشتن و خواستند مشغول پختن غذا بشوند که ناگهان چشمشان به آش و نان و کلوچه افتاد. حیران ماندند. تا به آن روز کسی به خانهشان قدم نگذاشته بود. رو به یکدیگر کردند و گفتند کار چه کسی میتواند باشد؟ کار هر کسی باشد فردا صبح مشخص می شود. با این حرف
شروع کردند به خوردن آشونان و کلوچه. فردای آن روز 6 برادر به شکار رفتن و برادری که از همهشان بزرگتر بود برای اینکه از قضیه سر در بیاورد در خانه ماند. او مدتی به انتظار نشست، ولی بعد از ساعتی خوابش برد. گلماه وقتی فهمید که برادرش به خواب رفته از صندوق بیرون آمد. باز هم خمیری درست کرد و باز هم نون و کلوچه‌ای پخت و غذایی آماده کرد. دوباره به داخل صندوق رفت و پنهان شد. برادر بزرگ وقتی چشم باز کرد دید همه چیز مثل روز قبل آماده شده. روی اجاق غذای گرم بود و روی تاقچه نان و کلوچه. حیران نشسته بود که برادرانش از شکار بازگشتن و جویای وقایع شدند. برادر بزرگتر اعتراف کرد که خوابم برده بود. وقتی بیدار شدم دیدم باز هم همه چیز آماده است. برادران به خوشخوابی برادر بزرگ خندیدن و شروع به خوردن غذا کردند. بعد از خوردن غذا همگی به خواب رفتند. روز بعد برادر دومی تصمیم گرفت در خانه بماند، اما مدتی نگذشت که او هم خوابش برد. خلاصه هر روز برادرها در خانه ماندن و هر کدام یکی پس از دیگری روزها در خانه ماندن و هیچ کدام موفق نشدند سر از ماجرا در بیاورند. بعد از 6 روز، روز هفتم برادر کوچکتر شروع به نگهبانی داد. ساعتی که گذشت و خواب به چشمانش آمد برخاست، انگشت کوچکش را برید و روی آن نمک پاشید. زخم به سوزش افتاد و خواب از چشمانش پرید. مدتی نگذشته بود که دید دختری از صندوق بیرون آمد. خواست در همان لحظه جلو برود و او را بگیرد، ولی دوباره فکر کرد که صبر کند تا ببیند آن دختر میخواهد چه کار کند. دختر کمی آرد برداشت، خمیر کرد، مقداری نان و کلوچه پخت، گوشتها را خرد خرد کرد و کمی پیاز رویش ریخت، کمی شوربا پخت، آب جوشاند و چای دم کرد. بعد قوری را کنار آتش گذاشت و دوباره به سراغ صندوق رفت. خواست در آنجا پنهان شود که ناگهان برادرش از جا بلند شد و گفت: تو کیستی؟ جنی یا پری؟ کیستی که خانه ما را تمیز می‌کنی و برایمان غذا می‌پزی؟ گلماه روبروی برادرش نشست و لبخندی زد و گفت: نه جنم، نه پری، من آدمی زادم، خواهر شما. بعدم نشست و تمام اتفاقهایی را که افتاده بود یکی یکی برای برادرش نقل کرد. طولی نکشید که آن 6 برادر دیگر به خانه برگشتن و از دیدن خواهرشان خیلی خوشحال شدند. از آن روز به بعد گلماه در کنار 7 برادرش شروع به زندگی کرد. 7 برادر روزها به شکار می رفتن و گلماه در خانه می ماند. همه جا را جارو می کرد، غذا می پخت، تا اینکه یک روز 7 برادر گربه‌ای پیدا کردن و با این فکر که خواهر کوچکشان در غیاب آنها با آن سرگرم شود و تنها نماند آن گربه را به خانه آوردند. طولی نکشید که گربه با گلماه مانوس شد. گلماه به گربه وابسته شده بود، تا اینکه یک روز صبح که گلماه داشت خانه را جارو می‌کرد دانه مویزی یافت. بیدرنگ آن را برداشت، فوتی به آن کرد و در دهانش انداخت. گربه که تا به آن روز هر آنچه که دختر پیدا می‌کرد و می‌خورد را باید با او نصف می‌کرد خشمگین شد. به سراغ تنور رفت، آتش را خاموش کرد. گلماه بیخبر از همه جا شروع به درست کردن خمیر کرد. مدتی بعد وقتی خمیر برآمد بلند شد و به سراغ تنور رفت تا آتش تنور را بیشتر کند. ولی وقتی به تنور رسید دید آتش تنور خاموش شده. دخترک بیچاره غمگین و نگران بیرون آمد و به 4 سمت نگاه کرد. دنبال راه چاره میگشت که ناگهان متوجه دودی شد که از میان بیشه‌زار به آسمان میرفت. بی اختیار رو به آن سمت دوید. وقتی به آنجا رسید دید پیرزنی در حالی که در دستش بچه خردسالی دارد با دست دیگرش
مشتی گندم را بریان می کند. گلماه چند قدمی جلو رفت و جلوی پیرزن ایستاد. به او سلام کرد. جادوگر پیر سرش را بالا آورد و گفت: اگر سلام نمیدادی یک لقمه خامت میکردم. چه میخواهی؟ گلماه جواب داد: آتش تنورم خاموش شده. برای گرفتن آتش به اینجا آمدم. پیرزن جادوگر کمی آتش و مقداری جو به دست گلماه داد و گفت: این دانه های جو را تا به خانه‌ات برسی روی زمین بریز. گلماه که دختر ساده و بی تجربه‌ای بود همین کار را کرد و در راه خانه دانه های جو را روی زمین پاشید تا اینکه به خانه رسید و آتش تنور را گرم کرد. بعد هم نان و کمی غذا پخت. مدتی بعد همه برادرها برگشتند. دور هم نشستن و شروع به خوردن غذا کردند. بعد از خوردن غذا خوابیدند. صبح روز بعد 7 برادر طبق معمول به شکار رفتن و گلماه هم شروع به تمیز کردن خانه کرد که ناگهان همان جادوگر پیر سوار بر اسبی پیدا شد. آمده نیامده فریاد زد: آهای دختر، بیا اسبم را بگیر. اسبم را گوشه‌ای ببند. گلماه بیرون دوید. افسار اسب را گرفت و به میخی بست. پیرزن گفت: حالا بیا جلو و موهایم را مرتب کن. همانطور که گلماه موهای پیرزن را مرتب میکرد، پیرزن در راه دانه های جویی را که روز قبل به گلماه داده بود و در راه ریخته بود را جمع کرده بود و به سوزن تبدیل کرده بود. جادوگر پیر یکی از آن جوها را که حالا دیگه به سوزن تبدیل شده بود را به بدن گلماه فرو کرد. سوزش عمیقی در تمام بدن گلماه شروع کرد، ولی حرفی نزد و لب به دهن دوخت. هیچ نگفت. گلماه سر پیرزن را مرتب کرد و عجوزه پیر خونه گلماه را میمکید. چند روزی به همین منوال گذشت. دخترک روز به روز لاغرتر میشد تا اینکه یک روز که برادرانش پی به حال و روز خواهرشان برده بودند پرسیدند: گلماه چه شده؟ این چند روزه خیلی ضعیف و بیتاب شده ای. گلماه هر آنچه که برایش پیش آمده بود را برای برادرانش تعریف کرد. روز بعد برادری که از همه کوچکتر بود در خانه ماند. ابتدا نزدیک در خانه چاه عمیقی کند. بعد سنگ بسیار بزرگی را آورد و کنار چاه گذاشت و پشت در پنهان شد و به انتظار پیرزن نشست. دیری نگذشت که زن جادوگر پیدایش شد. مثل روزهای پیش آمده و نیامده داد زد: آهای دختر، بیا و اسبم را بگیر. گلماه مثل روزهای قبل بیرون دوید. افسار اسب را گرفت و به سوی در آمد. پیرزن پشت سر گلماه به راه افتاد. وقتی به نزدیکی در رسیدند، برادر کوچکتر ناگهان از پشت در بیرون دوید و در یک چشم برهم زدن جادوگر را به داخل چاه هل داد. بعد هم سنگ بزرگی که آورده بود را به داخل چاه خنداند و آنجا را با خاک پر کرد. عصر آن روز برادران از شکار برگشتند. برادر کوچکتر گفت: پیرزن عجوزه جادوگر به این خانه راه پیدا کرده بود. اگر کمی دیرتر متوجه او شده بودیم خواهر کوچکتر بیچاره مان را کشته بود. بعدم برای برادراش تعریف کرد که چه بر سرشان آورده. برادر بزرگتر رو به گلماه کرد و گفت: مبادا روی این چاه آب بریزی، که اگر روی آن آب بریزی پیرزن دوباره زنده خواهد شد. چند روزی از آن واقعه که گذشت، یک روز گلماه داشت ظرفهای غذایشان را می‌شست. آب کثیف را روی چمنهای بالای چاه ریخت. مدتی بعد بالای چاه چند بته شوید رویید. چند هفته که گذشت، یک روز گلماه غمگین و ناراحت آه سردی کشید. 7 برادر با تعجب پرسیدند: برای چه آه سرد می‌کشی؟ گلماه گفت:
به یاد پدر و مادر و دوستانم در روستا افتادم. دلم برایشان تنگ شده. 7 برادر بعد از شنیدن حرفهای گلما گفتند ما هم دلمان برای پدر و مادر و روستایمان تنگ شده. حالا که تو هم دلتنگ شدی، فردا راهی سفر میشویم و سفری در پیش میگیریم. فردای آن روز 7 برادر مشغول اسباب سفر شدند. گلما غذای لذیذی پخت و از همان بوته‌های شوید چید و داخل کاسه‌های غذا ریخت. 7 برادر بعد از بستن اسباب سفر رفتن و سر سفره غذا نشستند. هنوز قاشقی نخورده بودند که هر کدام تبدیل به کبوتری شدند و پر کشیدند و رفتند. گلماه با دیدن این واقع ناگهان یاد آبی که روی چمنها ریخته بود و حرفهای برادراش که گفته بودند در چاه آب نریز که پیرزن زنده می شود افتاد و فهمید چه اشتباه بزرگی کرده. او نباید چویدها را میکند و داخل غذا میپخت. او هم چون دلش میخواست به برادرایش ملحق شود قاشقی از آن غذاها خورد و به کبوتری تبدیل شد و پر زد و به آسمان رفت. 8 کبوتر پرواز کنان به روستایشان رسیدن و در باغ داخل خانهشان بر روی زمین نشستند. 7 برادر به 7 سپیدار بلند تبدیل شدن و گلماه به درخت سیب تغییر شکل داد. روزی از روزها مادرشان به باغ آمد و با دیدن 7 سپیدار و دیدن درخت پر از سیب انگشت به دهان ماند. باغشان با دیدن آن درختها خیلی زیباتر شده بود. از آن روز به بعد مادر هر روز به باغ می آمد. کنار آن درختها می نشست و به آنها چشم می دوخت تا اینکه فصل بهار از راه رسید و درخت سیب پر از گل و شکوفه شد. تابستان که آمد سیب‌ها رسیدند. سیب‌ها همه سرخ و خوشبو بودند. روزی از روزها پسر امیر روستا که به شکار آمده بود گذرش به آنجا افتاد. به باغ که رسید بوی خوش سیب‌ها به مشامش خورد. بی اختیار افسار اسبش را کشید و به نوکرانش گفت سریع بروید و ببینید این بوی خوش از کجاست. آنها رد بوی سیب‌ها را گرفته و به باغ رسیدند. جلو رفتن و دیدن دور تا دور دورش 7 درخت سپیدار قد کشیده. خواستند چند سیب بردارند تا برای پسر امیر ببرند، اما هنوز اولین سیب را نچیده بودند که از تنه درخت صدایی شنیدند که میگفت ای رهگذران دست نگه دارید. آنها حیرت زده چند قدمی به عقب برگشتند. یکی از آنها گفت ما از طرف پسر حاکم آمدیم. میخواهیم 3-4 تایی از این سیب‌ها را برایش بچینیم. درخت باز هم به صدا در آمد و گفت شنیدید که چه گفتم؟ برادرهای عزیزم، اینها میخواهند چند سیب برای پسر حاکم ببرند. بدهم یا ندهم؟ همان لحظه از تنه 7 درخت سپیدار آواز برآمد که پسر حاکم چه نیکی و احسانی کرده که توقع خوردن سیب را دارد. با شنیدن حرفهای درختهای سپیدار نوکران پسر حاکم از ترس به طرف پسر حاکم دویدند و هرچه دیده و شنیده بودند را برایش تعریف کردند. پسر حاکم شانه‌هایش را بالا انداخت و با خنده گفت حتما اشتباه کرده و خیالاتی شده اید. آخر کدام درخت دیده اید که تا به حال حرف زده باشد که اکنون آن چند درخت هم بتوانند حرف بزنند؟ اما وقتی که اصرار و پافشاری نوکرانش را دید تصمیم گرفت خودش شخصا به باغ رفته تا جریان را از نزدیک ببیند. داخل باغ که رفت وقتی خواست به سیب‌ها دست بزند صدایی از تنه درخت شنیده شد که گفت ای رهگذر دست نگه دار. پسر حاکم از شنیدن آن صدا یکه خورد و گفت من پسر حاکم این ولایتم، میخواهم 2-3 تایی سیب بکنم. باز هم همان صدا را شنید که ای برادرانم این پسر حاکم است، چند تایی سیب میخواهد.
بدهم یا ندهم. سپیدارها صدایی از خود در دادند که پسر حاکم مگر تا به حال چه نیکی و خوبی در قبالمان انجام داده که حالا توقع خوردن سیب را دارد؟ سیب تو را کسی میتواند بکند و بخورد که تمام عمر خود را به مردم خوبی و نیکی کرده باشد. پسر حاکم کمی فکر کرد. میخواست به یاد بیاورد که آیا تا به آن روز به کسی نیکی کرده یا نه، اما هرچه فکر کرد چیزی به خاطر نیاورد. سپس ناامیدانه راهش را کشید و از آنجا رفت. روزها در پی هم گذشت تا اینکه یک روز گذر مردی سال خورده به آن باغ افتاد. از دور درخت سیب را دید که از سنگینی بار سرخم کرده. به هوس افتاد و وارد باغ شد. خواست سیبی از آن درخت بکند که ناگاه صدایی از تنه آن درخت بلند شد که میگفت: ای برادرانم، این مرد سال خورده و موسفید کرده میخواهد سیبی بکند. بدهم یا ندهم؟ همان لحظه سپیدارها صدا در دادند: این همان شخصی است که تمام عمر غیر از نیکی به مردم کار دیگری نداشته. هرچقدر سیب میخواهد به او بده. پیرمرد با شنیدن صدای درخت خوشحال شد. سیبی کند، اما ناگهان تنه درخت سیب از هم شکافت و از درون آن دخترک خوشرویی بیرون آمد. طولی نکشید که تنه 7 درخت دیگر هم شکافت و از تنه هر درخت جوانی خوش‌سیما بیرون پرید. 7 برادر و 1 خواهر به سمت خانهشان دویدند و پدر و مادرشان با دیدن آنها شروع کردند به اشک ریختن و شادی کردن و از آن روز به بعد تا آخر عمر راضی و خوشحال با هم زندگی کردند. دوستان عزیز، این بود داستانی از سری داستان‌های خاور دور. امیدوارم با شنیدنش آرامش گرفته باشی و تا به آخر داستان نرسیده استرس از وجود نازنینت بیرون رفته باشه و خواب آروم و عمیقی رو تجربه کرده باشی. اگر با شنیدن داستان آرامش گرفتی، لطفاً کانال رو سابسکرایب کن و برای حمایت از ما لایک و کامنت فراموش نشه. ممنون از اینکه از ما و از کانال حمایت میکنی. شما رو به خداوند متعال می سپارم. خداوند یار و نگهدار شما.